این جبهه باشه، انشالله که پیروزی از حس خیلی خوبی دارم چون به زودی زود اسرائیل نابود خواهد شد. قدرت و تواناییمون رو داریم نشون میدیم به دنیا، مخصوصا به آمریکا و اسرائیل. بسیار خوشحالم. بزنه شخ بزنه، ان شاءالله گندم بکاریم بالاخره قحطی که تو غزه پیش اومده سیر بشن مردمش.